امروز کی میگوید جواب میگیره؟ نزد خلق چی جواب میتید که ما امروز آبروی تاجیکستان در عرصه بین المللی فراوردیم؟ کی؟ شهر خوجند ولایت لیناباد رحمت پدر ارگان های ماموری با کی پیش راه را گرفتن و این پیروارات یراق تقسیم کرد از آبوی کم با سرداری گنرال محمد جان که حاضر گفته ایستادن. امنیست برای آن میگه که همه این یک جایه بودن، باید هم ولایت لیناباد ضبط میکردن، هم شهر ترسونزاده، هم ولایت ختلان و اینچنین در شهر دوشنبه این باید سر میزد. وکیلان محترم، از همه شما التجا میکنم، خواهش میکنم، تقدیر بی‌خطری دولت در خطر است. مقصد در دیگر جا است. این سازش ها در دیگر جا شدگی